حسین یا حسین مولا حسین یا حسین حسین یا حسین مولا حسین یا حسین حسین یا حسین مولا حسین یا حسین ای وا غریب ای وا شهید ای وا مظلوم ای وا مظلوم حسین یا حسین مولا حسین یا حسین کرو شاہ کربو بنا کا کل ہونا وہ کیا پتا زندگی کا کرو ماتم کرو شاہ خسروتپور مبشر هستم از کشور پاکستان. اومدم احیاء جایزه گرفتم، دارم میرم کربلا. تم کو شہید کربلا نے پکارا کرو ماتم کرو شاہ. همه زائرین خیلی خیلی خوشحالن، دعا میکنن، از صمیم قلب دعا میکنن برای اسلامی جمهوری ایران. که ماهپارو سلام حیدر. خدماتی که به زبان آقا عبدالله حسین در این نقطه صفر مرزی داده میشه خب کمتر از رفتن به کربلا نیست و این افتخاری است برای جوانان اهل سنت شهرستان میرجاوه که میزبان زوار آقا امام حسین هستند از کشور عزیز دوست همسایه پاکستان و خدا را شاکریم که این افتخار نصیب جوانان کانونهای فرهنگ و هنری مساجد این شهرستان شده است. موکبی که مشاهده میکنید موکب فرهنگ و هنر و رسانه است از اداره کل فرهنگ و ارشاد اسلامی استان. در این موکب ما خدمات فرهنگی به زائرین محترم پاکستانی ارائه میکنیم، از جمله اهدای قرآن با ترجمه اردو و اینکه بسته‌های فرهنگی به زائرین محترم میدیم. हम हो ना हो ये गम तो रहेगा, कल कोई हमसा मातम करेगा. हम हो ना हो ये गम तो रहेगा, कल कोई हमसा मातम करेगा. फर्शे अज़ा तो बिछता रहेगा, फर्शे अज़ा तो बिछता रहेगा. एक दिन ये सारा संसार कहेगा करो मातम करो मिलके शाहे हो. خدماتی که به زائرین محترم در این موکب ارائه میشه خدمات شامل خدمات بهداشتی، دندون پزشکی، اورژانسی، بعد موکبایی داریم به عنوان موکب کفاشی که حالا یک سری از دوستان افتخاری اونجا دارن فعالیت میکنن. موکب کودک و نقاشی داریم که در خصوص 40 با همکاری کانون پرورش فکری زاهدان داره انجام میشه. علاوه بر اون ما یه موکب داریم، موکب فرهنگ و رسانه که اینم با همکاری بچهای ارشاد اسلامی انجام میشه. خب یه سری عکسای خاطره‌ای میگیرن که ما هر ساله این کارو دوستان ارشاد انجام میدن و عکس‌ها رو با سال بعد اینجا میان بازنشرشون میدن که برای خود این دوستان یادآور خاطرات و حضورشون توی این موکب امام خامنه‌ای هستش. همیشه یه سری خدمات ویژه‌تری هم که حالا ما اینجا به دوستان داریم در خصوص خدمات اسکان و حمل و نقلشونه. اسکانشون که توسط خود این موقوفه زارشترای امام رضا انجام میشه، حمل و نقل هم با همکاری پایانه ها. حالا دوستانی که ماشین‌های یعنی کاروانی نیستن و به صورت انفرادی میان، سعی میکنیم که حالا اتوبوساشون تهیه کنیم تا خودشون به مرز برسونن. گروهی از این زائرین عزیزی هم که تشریف میارن اینجا که ویزا ندارن برای زیارت عتبات عالیات ایران، قم، مشهد تشریف میارن که انشالله تا باز 48م ما برگشت این دوستان از این مسیر داریم که همین خدمات برای 48م هم اینجا ارائه داده میشه.